من دکتر حمید سجاد هستم متخصص داخلی توی این ویدیو میخوام درباره علائم سرطان روده بزرگ صحبت کنم این سرطان شایع باعث مرگ سال یک میلیون نفر در تمام دنیا میشه به خاطر اهمیت این سرطان لازمه که همیشه علائم اولیه این سرطان در ذهنمون باشه تا در مراحل اولیه این سرطان کشف بشه به خاطر اهمیت این موضوع ازتون دعوت میکنم این ویدیو رو تا آخر ببین اولین علامت اسهال هست تو اونهای روده بزرگ ممکنه خونریزی کنن و باعث اسهال بشن احتمال اینکه سرطان روده بزرگ با سندروم روده تحریک پذیر اشتباه بشه در بیمار جوانتر بیشتر است علامت بعدی یبوست است رشد تومور میتونه باعث کوچکتر شدن قطع روده بزرگ بشه به همین دلیل عبور مطفوع از اون دشوارتر میشه این شرایط میتونه به دفع مطفوع با تکرر کمتر و در بعضی موارد باعث باریک شدن مطفوع بشه نشانه بعدی مطفو باریک و خونالوده علاوه بر اسهال و یبوست هر گونه تغییر دیگه در مدفوع میتونه نشانه ای از سرطان روده بزرگ باشه نازک شدن مدفوع یا خون آلود بودن اون مواردی هستن که باید مورد توجه قرار بگیرن این علائم میتونن نشان دهنده این مسئله باشن که تومور مسیر روده بزرگ رو مسدود کرده یا در روده بزرگ خون ریزی کرده اگه متوجه هر گونه شرایط غیرعادی در مدفوع شدین به ویژه وجود خون باید به یک متخصص گوارش مراجعه کنید تا کولونوسکوپی انجام بشه اگه تا حالا در یوتیوب من رو دنبال نکردین همین حالا دکمه سابسکرایب رو که در پایین ویدیو هست کلیک کنید تا اگه ویدئوی جدیدی منتشر کردم در جریان بروزترین و معتبرترین اطلاعات پزشکی قرار بگیرید. اگه سندروم روده تحریک پذیر در شما تشخیص داده شده و شرایط دفع مدفوع پس از درمان بهبود پیدا نکرده، باید یه بار دیگه برای بررسی شرایط به پزشک مراجعه کنید. علامت دیگه توده سفت اطراف ناف اگر متوجه هر گونه سفتی اطراف ناف خودتون شدید نباید اون نادیده بگیرید توده سفت در ناحیه ناف علاوه بر اینکه میتونه نشانه از سرطان روده بزرگ باشه میتونه نشانه از سرطان دیگه ای در شکم باشه که به خارج از روده بزرگ گسترش پیدا کرد نشانه بعدی کمبود آهن و کم کمخونی کم خونی یا کمبود آهن میتونه نشانه از سرطان روده بزرگ باشه این به دلیل از دست دادن خون در مدفوع اتفاق میفته خون ریزی میتونه خیلی آهسته باشه و در مدفوع مشهود نباشه و وقتی به طور مداوم و در طی ماهها تا سالها ادامه پیدا میکنه باعث تخلیه ذخایر آهن بدن میشه مورد دیگه کاهش وزن ناخواسته است اگه با کاهش وزن خودتون مواجه هستین و هیچ توضیحی برای اون ندارین این میتونه نشانه ای از انواع مختلف سرطان از جمله سرطان روده بزرگ باشه اگه با هر نوع نشانه و علائم دیگه به ویژه تغییرات در شرایط مدفوع مواجه هستین نباید کاهش وزن خودتون رو نادیده بگیرید. علامت دیگه گرفتگی یا درد شکم است. اگه با احساس ناراحتی، درد یا گرفتگی در ناحیه شکم مواجه هستین و این شرایط بهبود پیدا نمیکنه نباید اونو نادیده بگیرید. اگه این شرایط برای بیش از یک هفته ادامه داشته یا به تدریج بدتر شده، ممکنه نشانه از وجود تومور در روده بزرگ باشه درد و ناراحتی در قسمت شکم میتونه نشان دهنده انواع مختلفی از مشکلات سلامت باشه و هم در این مراجعه به یک متخصص گوارش برای بررسی احتمال سرطان روده بزرگ از طریق کرونوسکوپی اهمیت دارد علامت دیگه بی اشتهایی بدون دلیل مشخص است در شرایطی که بی اشتهایی بدون دلیل مشخص میتونه به واسطه بسیار از مسائل سلامت و سرطان باشه اگر با دیگر علائم سرطان روده بزرگ به ویژه تغییر در شرایط دفع مدفوع همراه باشه نباید نادیده گرفته بشه نشانه دیگه ضعف و خستگی هست ضعف و خستگی ممکنه بخش معمولی از زندگی روزانه شما باشه ولی اونها میتونن از علائم کمخونی فقر آهن و نشانه از سرطان روده بزرگ هم باشه اگه همیشه با احساس خستگی و ضعف مواجه هستین مراجعه به پزشک برای بررسی دقیق شرایط و انجام یک آزمایش خون اهمیت در شرایطی که کم خونی به خودی خود نگرانی بزرگی نیست اما میتونه نشانه از مسئله جدیتر مثل سرطان روده بزرگ هم باشه خب حالا سوال پیش میاد در صورت تجربه این علائم چه باید کرد اگر هر از این نشانه ها یا علائم رو تجربه میکنید مراجعه به پزشک برای بررسی دقیق شرایط اهمیت داره پزشک احتمالاً آزمایشهایی رو برای بررسی بیشتر تجویز میکنه ولی در بیشتر موارد به انجام کولونوسکوپی برای ارزیابی دقیقتر نیاز میشه باید توجه داشته باشید که تشخیص زودهنگام اهمیت داره تشخیص زودهنگام سرطان میتونه عامل کلیدی در کسب بهترین نتایج از درمان باشه همونطور که میدونید بهترین محافظت در برابر سرطان پیشگیری هست آزمایش‌های های قربالگری غیرتهاجمی و کولونوسکوپی به کاهش قابل توجه در آمار ابتلا به سرطان و مرگ مرتبط با اونها منجر شد دنبال کردن توصیه های غربالگری و نادیده نگرفتن نشانه ها و علائم که میتونن به بروز مشکلی در بدن اشاره داشته باشن اهمیت داره از طرف دیگه کرونوسکوپی بهترین روش برای تشخیص زود سرطان روده بزرگ از 50 سالگی انجام کرونوسکوپی هر ده سال یک بار توصیه شده افرادی که با عوامل خطر برای سرطان روده بزرگ مثل سابقه خانوادگی ابتلا به این بیماری مواجه هستند میتونن قربالگری رو از سین پایین تر شروع کنن کولونوسکوپی برای شناسایی پولیپهای پیش سرطانی گزینه عالی هست خارج کردن این پولیپها میتونه زندگی فرد رو از خطر سرطان نجات بده اگه تا حالا عضو کانال من نبودین همین الان عضو شین و دکمه سابسکرایب رو کلیک کنید تا در جریان بروزترین و معتبرترین مطالب سلامت قرار بگیرید لایک و کامنت هم فراموش نشه اگه هر سوال پزشکی دارین خوشحال میشم در قسمت کامنت جواب سوالتون رو بدم